با سلام مجدد خدمت تمامی شما عزیزان بیننده و شنونده رادیو تلویزیون رای فردا و برنامه ضیافت نور. سپاسگزار هستیم از نگاه‌های گرم و صمیمانه شما خوبانی که بیننده و شنونده برنامه ضیافت نور از دریچه رادیو و تلویزیون رای فردا هستیم و لحظاتی که باقی مانده به اذان مغرب و به افطاری عزیزان روزه‌دار ما حتما منتظر هستند که صدای ملکوتی اذان را بشنوند و با صدای اذان افطار بکنند. انشاءالله که طاعات عبادات و بندگی همگان قبول و مقبول درگاه حق باشه. ما را همچنان از دعاهای خیرتان فراموش نکنید و خواستیم که قبل از اینکه به اذان برسیم لحظاتی که باقی مانده را با صوت از کلام الله مجید انشاءالله در خدمت اذان ما باشیم توسط آقای سید محمد علی لطفی، یک تن از قاریان قرآن کریم که در برنامه هم با ما هستند. قاری صاحب سلام و وقتان بخیر، طاعات عبادات قبول، خیلی خوش آمد. تشکر، زنده باشی. سلام گرم خاصی دارم خدمت همه مسلمین جهان، مخصوصا شما و بیننده های عزیز. خیلی تشکر، سلامت باشین. لحظاتی که باقی مانده را میخوایم که صوت کلام الله مجید را از شما داشته باشیم. قاری صاحب بفرمایید. اللهم صل على محمد و آل محمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا والشهادة هو الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن
الرحيم وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا بسم الله الرحمن الرحيم سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى صدق الله العلي العظيم. اللهم صل علی محمد و آل محمد. قبول باشه انشاءالله. خیلی عالی و خیلی زیبا تلاوت کردین آیات از کلام الله مجید را.